بسم الله الرحمن الرحیم. هو الذي خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ما میخوایم موضوع یک کمک از یک بعد دیگه مطرح بکنم. مرگ قبل از زندگی حیات ذکر شده. در این آیتی که ما خواندم نماد قدرت نمایی خداوند برای کشیدن قدرت الهی است که مرگ را خلق کرده و حیات را خلق کرده. اگر بپرسن که خدا کیست، میتوان پاسخ گفت خدا ذاتی است که مرگ را خلق کرده و حیات را خلق کرده. مرگ، اندیشیدن در مرگ و مرگ اندیشی که دو معنای مختلف داره. اندیشیدن در مرگ، فکر کردن در ماهیت مرگ، جوهر مرگ، فلسفه مرگ، مرگ چیست، و مرگ اندیشی هراس از مرگ است. مولانا میگه تا زمانی که انبیا نبودن، تا زمانی که انبیای آسمانی نآمده بودن، هیچ کسی هراس از مرگ نداشت و همه خوشباش بودیم. توتی قند و شکر بودیم ما، مرغه که مرگندیش گشتیم از شما. و انبیا میگه مولانا تا زمانی که شما نبودین ما خوشباش بودیم، مرگ اندیشی نداشتیم، هراسی از مرگ نداشتیم. ولی بعد از آمدن شما ما مرگ اندیش شدیم. ولی باز با نور محمد ما مرگ اندیشی و تغییر کرد. دیگه اندیشه در مرگ و راه اندیشه در مرگ رفتم، از هراس از مرگ خلاص شدم. 4-5 تا مکاتب فکر مختلف فلسفی است که راجع به مرگ صحبت کردن، ولی خود قرآن کریم میگه که تا شما مرگ نفهمین، تا شما مرگ ندانین، ماهیت و جوهر مرگ ندانین، زندگی را، حیات را نمیشناسین. برای زندگی معنا خلق کرده نمیتونین، معنا آفریده نمیتونین. یک از اون مکاتب فکر مکتب اپیکور، مکتب فلسفی اپیکور است که میگه اصلا مرگ وجود نداره. تا که من هستم مرگ نیست، ولی وقتی که مرگ میایه من دیگه نیستم، مرگ تجربه نمیکنم. او این مکتب فلسفه میگه که انسان مرگ تجربه نمیکنه، اما قرآن میگه که نه، کل نفس ذائقة الموت، هر نفس زنده چشنده مرگ است. کسایی که مکتب فکری خدا ناباوری و عقیده دارن خدا ناباور هستن، اینا میگن که خدا نیست، مرگ هست، ولی اندیشیدن بر مرگ به زندگی معنا میده. خدا ناباورا میگن اگر ما به مرگ ناندیشیم هیچ وقتی به معنویت دست پیدا نمیکنیم. اما مردمایی که طبیعتگرا و ماتریالیست هستن، این مکتب میگه که مرگ انهدام است. مرگ دیگه هیچ وقت بعد از مرگ هستی دیگه وجود نداره. انهدام یک بارگی است، نابودی یک بارگی است. اما تعبیر قرآنی از مرگ است که مرگ معبری به سوی حیات جاودانی است. اما قسمی که خواب حلقه بین مرگ و زندگی است، حلقه بین مرگ و زندگی شهودی است. اما قسم مرگ حلقه بین زندگی فانی و زندگی جاودانی است. اما یک نگرش جامعی که همه این نگرش ها را تفسیر میکنه، باز نگرش مولانا است که من از این کردن نگرش جامعی تر و از این کردن تعبیر جامعی تر، تفسیر جامعی تر راجع به جوهر و به ماهیت مرگ نیافتم. مولانا میگه مرگ یا نقطه سقوط و هلاکت است یا نقطه عروج به سوی سعادت است. آن که مردن پیش چشمش تهلکه است، آن که مردن پیش چشمش تهلکه است، امر لا تلقو بگیرد او به دست. شما به دستهای خود، با عملکرد خود را به هلاکت نیندازید.
مولانا میگه که مرگ برای بعضی انسان ها سقوط در هلاکت ابدی است، ولی برای بعضی انسان های دیگر عروج ابدی است و سوی سعادت ابدی. آن که مردن پیش او شد فتح باب، آن که مردن پیش او شد فتح باب، سارعو آید او را اندر خطاب. ولی اونهایی که نیکوکار هستند و به نیکوکاریشان شهادت میدهند مردان، عروج به سوی سعادت ابدی است. و یک قسم مردم ها به طرف مرگ به سرعت می روند. سارعو آید او را اندر خطاب، بشتابید. همیست که مرگ شناسی مولانا یا مرگ در اندیشه مولانا بسترش قرآن است. چون مرگ اندیشی ما مرگ اندیشی دینداری هست، ولی مرگ اندیشی بدون دینداری هم بسیار منطقی بزرگی داره. کسایی که مرگ اندیشی غیر دیندار هستند، کسانی که مرگ اندیش خدا ناباور هستند، بسیار منطق رسا دارند، اما در نقاطی در مواردی باز پایشان میلنگه. مثلا کانت در فلسفه نظری نامیرایی روح را انکار میکنه، نقد میکنه، ولی در فلسفه اخلاق خلود روح و ابدیت روح را لازمی میدانه برای آشتی انسان با خود انسان، برای خلق معنا برای زندگی انسان. که بعد ماهیت اصلیش است که خالق روح کیست، بعد میگه که این ما نمیتونیم بشناسیم. سالهای دیگه هم که در مورد روح بحث کنیم نمیدن، اما دین میایه میگه نی، شما 4 حیات دارین. حیات را قرآن باز میایه 4 به 4 مرحله تقسیم میکنه که حقانیت مرگ ثابت میکنه که مرگ نه انهدام است، نه فناست و نه نابودی کلی و یکسر است، بلکه معبری به طرف ابدیت است. اما فرق چیست؟ همانگونه که شما در دنیا با زحمت، با تلاش زندگی دنیایتان آباد میکنین، با همین تلاش زندگی و آخرتتان هم آباد میکنین. خدا رزق دهنده است یا خالق ارزاق است؟ میگه خدا رزق دهنده نیست، خدا توزیعگر رزق نیست. خدا خالق رزق است، ولی رزق به کسی مانده که او به خاطر حصول رزق تلاش میکنه. حصول رزق در نتیجه سعی و تلاش میاد، و به خاطر حصول آخرت هم، سعادت ابدی هم در نتیجه تلاش میاد. همیست که باورها فرق میکنه. کی از کدام مکتب برخواسته؟ میگن که من به خاطر خدا زندگی میکنم، میرم مسجد، نماز میخوانم، روزه میگیرم، زکات میتم، صدقات میتم اگر مسلمان هستم، عیسوی هستم، کلیسا میرم، بایبل میخوانم، اولد تستمنت میخوانم، نیو تستمنت میخوانم، اگر یهود هستم اسفار خمسه رو میخوانم، همه موارد میخوانم. بعد میگم که من میگن نه، این زندگی برای خودت است، برای خدا نیست. زندگی برای خدا را وقتی که اسلام تعریف میکنه، همیشه که تمام مکاتب غیر دینی در برابرش باز استدلال میکنن، میستن، ولی در تمام ناباوری های از اونها هم باورمندی نهفته است. یعنی که هر چقدر یک خدا ناباور دلایل بیاره که خدا وجود نداره، در همون دلایلش خدا باوری نهفته است. بعد مولانا میگه که دوستان ذکرار مست و دشمنان زنکار مست. یک تفسیر دیگر که از مرگ در قرآن کریم آمده و من لازم میدانم که او را بگویم، این است که قبل از مرگ وفات است. ان الله یتوفی الانفس حین موتها، خداوند نفسها را وفات میده قبل از مرگشان یا در هنگام مرگشان. و تفسیر میکنن که وفات قطعی اختیار، قطعی تصرف بر اعمال اختیاری است. قبل از اینکه شما بس قبل از مرگ و ثانیه ها قبل از مرگ نهایی بر اعمال اختیاری تصرف شما قطع میشه. اون لحظه است که انسان فرشته مرگ را میبینه و حواس خمسه دنیایش تغییر میکنه و یک حواس خمسه دیگری تبدیل میشه که اونجا برش گفته میشه که و بصرک الیوم حدید، امروز چشم تو فولادین شد، آل تو حقیقت را دیدی. تا امروز تا به لحظه سایه های از حقیقت را میدیدی، از حقیقت را نمیدیدی.
حال تو سایه ها خودی حقیقت را دیدی، دیگر برگشتی تو به زندگی فانی امکان نداره. ما فقط همین 4 نوع حیات را که بیان شده میگم به خاطر ازی که برای هر کدام ما مرگ رسیدنی است، باز آرامتر بمریم و مرگ با تبسم استقبال کنیم. اقبال میگه که نشان مرد مومن با تو گویم چه مرگش در رسد خندان بمیرند. یک حیات منفصل قرآن کریم بیان میکنه. حیات منفصل حیاتی است که آدم در رحم مادر داره. اگر قرار باشه یک طفل در رحم مادر برش گفته شود که تو به یک دنیای دیگه میری که جنگل است، دشت است، دریاست، آفتاب است، این همه چیز است، برش عجیب معلوم میشه، باور نمیکنه، ولی به این دنیا میآید. دیگه حیاتی که از این دنیا میریم، این را قرآن کریم حیاتی موقت خوانده، حیات نهایت موقت. این حیات موقت نیست که در اینجا در این حیات موقت به چند بخش زندگی تقسیم میشه که جوانی و طفولیت و نوجوانی و جوانی و کهنسالی و بعد از او رفتن به طرف فنا، چون سلول های بدن فرتوت و فرسوده میشه، زمان سر انسان میگذره و فنا حتمی میشه، بالاخره انسان باید بره دیگه، دستگاهی که ساخته شده از کار میفته. ولی باز به عقیده خدا باوران در قبر یک زندگی دیگه برای انسان دست میده که او زندگی را زندگی منقطع میگن، برای چند دقیقه میآید و پس دوباره باز میره. او زندگی منقطع برای اون سوالی است که پرسان میشه، اون سوالی که در عقیده و در مذاهب آمده، در قبر جسم ما میپوسه اما روح ما ابدیت داره. اما امی پوسیدن جسم، امی بایودیگریدیبلیتی جسم که ما بایودیگریدیبل هستیم، میریم به ذرات خاک تبدیل میشیم دوباره، امی معبری هست که به یک حیات دیگری میبره ما را که او حیات ابدی است که او را قرآن کریم حیات جاودانه و ابدی. و اصل حیات را مولانا امی حیات را میده. بعد تاکید میکنه که حال هر کسی که در این حیات متوجه حیات ابدی بود، نقطه مرگ نقطه عروج است، نه نقطه نزول سقوط. اما ماهایی که زجه و ناله و فغان میکنیم، دو تا گپ رخ میده. یک است که در مرگ دیگران مرگ خودم میبینیم، میگم حتما به سراغ ما رسیدنی است، اما باز یک کسی را از دست میتیم که رفتنی از او با رفتنی از او یک مکتب از بین رفته. مرگ مرحله از مراحل در راه است، پایان کار نیست. ما با افتخار میگم که مسلمان و خدا باور هستم و به مرگ اندیشی دینداری معتقد هستم و کاملا باور کامل دارم که ما به یک زندگی ابدی منتقل میشیم و دعا میکنم که در اون زندگی ابدی کامیابی ابدی، سرافرازی ابدی نصیب همه ما شود. تشکر.